درود دوستان گرامی، آموزش الگو و دوخت کامل این ست زیبایی پیراهن و کت را براتون در 2 ویدیو جداگانه آماده کردم. در این ویدیو دوخت الگوی کامل پیراهن را میذارم و در ویدیو بعدی دوخت الگوی کامل کت رو خواهم گذاشت. لینک آموزش هر 2 ویدیو را در زیر هر یک از این آموزش ها میذارم. اگه مایل به دریافت کلی آموزش های قبلی و بعدی کانال ثریا نادری هستین، گزینه سابسکرایب و زنگوله زیر همین ویدیو رو کلیک کنید. لطفاً لایک هم یادتون نره. برای تهیه الگوی بالاتنه این پیراهن احتیاج به الگوی اولیه بالاتنه قسمت پشت تا روی کمر، همچنین الگوی بالاتنه قسمت جلو تا روی کمر با پنس گوشه حلقه گردنی، پنسی که اینجا داریم. اگه در کشیدن الگوی اولیه بالاتنه مشکل دارین، لینک آموزش تهیه الگوی بالاتنه به 2 روش مختلف را در زیر همین ویدیو براتون خواهم گذاشت. تغییراتی که میخوایم روی الگوی بالاتنه بدیم، ابتدا روی بالاتنه قسمت جلو این پنس رو من انتقال میدم به زیر بغل به حالت پنس کنفرماسیون، چون میخوام این قسمت روی سینه حالت کاملا اندامی داشته باشه. حدود 3 سانتی متر از این گوشه حلقه آستین پایین میام. حالا حلقه گردن رو به دلخواه خودم روی طرحی که لازم دارم طراحی میکنم. قبل از اینکه این کارو بکنم میتونم به اندازه حدود 1 سانتی متر از اینجا لقی بگیرم، از این گوشه گردن. از این گوشه گردن به اندازه 4 سانتی متر بازی یقه به دلخواه خودتونه داخل میشم به پهنای مورد نظر یقه، هر اندازه‌ای که مد نظر خودتونه. 8 سانتی متر رو در نظر گرفتم و حالا اینو به این شکل وصل میکنم روی این قسمت. برای الگوی قسمت پشت به اندازه همین 4 سانتی متری که از سرشانه جلو پایین اومدم، اینم بازم 4 سانتی متر روش جدا میکنم. اگه خواستم حلقه گردن پشت رو گشادتر بکنم، به هر اندازه‌ای که دلخواه خودمه اینو میام پایین. این پنس رو هم اگه خواستیم که کمر لباس کاملا اندامی باشه، این پنس هم روی پارچه میتونین ببندید. چون روی این پیراهن من میخوام یک کت کوتاه بپوشم، میتونم از حلقه آستین هم به اندازه‌ای که برای سرشانه لازم دارم اینو در نظر بگیرم، سرشانه رو، و بقیه این قسمت رو روی حلقه آستین رد بکنم. اینجا در داخل حلقه آستین میتونم 1.5 تا 2 سانتی متر بالا بیام، دوباره حلقه رو رسم بکنم، چون اینجا آستین وصل نمی کنم. برای قسمت جلو هم همین کار رو انجام میدم. که پشت رو میذاریم روی 2 لایه باز پارچه و الگوی قسمت جلو رو هم میذاریم از این قسمت روی 2 لایه بسته پارچه. همچنین بقیه خطوطی که لازم دارم، مال حلقه گردن، حلقه آستین، هم برای قسمت پشت هم همین کار رو انجام میدم که خطوط دوخت کاملا روی پارچه مشخص باشه. الگوهای جلو و پشت بالاتنه رو روی پارچه آستری میذاریم.
الگوی جلو روی دولای بسته و الگوی پشت رو روی دولای باز پارچه قرار میدیم. هنگام دوخت ابتدا پنس‌های زیر حلقه آستین یا پنس کنفرماسیون رویه و آستری رو میدوزیم. سپس قطعات رویه و آستری بالاتنه رو روی هم منطبق می‌کنیم. حلقه‌های آستین و حلقه‌های گردن جلو و پشت رو دوخت می‌زنیم. بعد از اینکه روی زاپاس‌های دوخت گوشه‌ها و هلال‌های حلقه آستین و حلقه گردن چر زدیم، زاپاس دوخت‌ها رو روی آستری برمیگردانیم و دوخت دوم رو روی اونها میزنیم. بعد از دوخت کامل حلقه آستین و حلقه گردن قسمت جلو و همچنین قسمت پشت، حالا باید سرشانه ها را به هم دوخت بزنیم. ولی اینکه دوخت سرشانه ها هم مانند دوخت حلقه گردن قسمت جلو و پشت جای دوختی روش مشخص نباشه، ببینید جای دوخت برگشته روی این پارچه‌ای که من به عنوان آستری و یا به این عنوان سجاف روی اون دوختم. حالا ببینین ما اینجا روی حلقه گردن پشت، روی حلقه آستین پشت و همچنین حلقه گردن جلو و حلقه آستین جلو هیچ دوختی روی پارچه نداریم. میخوایم کاری بکنیم که برای سرشانه هم همین نوع دوخت رو داشته باشیم که دوخت روی اون مشخص نباشه. برای این یکی از این سرشانه ها را داخل سرشانه بعدی قرار میدیم. برای مثال سرشانه قسمت جلو رو داخل سرشانه پشت قرار میدم. به این شکل و برمیگردانم. بعد موقعی که این کار را انجام دادم دقیقاً اینها را با هم منطبق میکنم. خط دوختی که الان اینجا دارم با این خط دوخت باید خیلی دقیق روی هم منطبق بشه. این خط دوخت این طرف، ولی طرف بعدی هم همین کار رو انجام میدم. خط دوخت این دو طرف رو دقیق روی هم منطبق میکنم و اینجا یه سنجا میزنم. حالا میتونم اینو بذارم زیر چرخ و دور تا دور اینو دوخت بزنم. برای اینکه کارم مطمئن باشه و زیر چرخ این حرکت نکنه، دقیقاً روی هم منطبق بشه، کوک میزنم. و اینو میذارم زیر چرخ و یه دوختی روش میگیرم. به این ترتیب روی سرشانه ها جای دوخت نداریم. همچنین زاپاس های دوخت ما بین رویه و آستری قرار میگیره. کار بعدی دوخت خط پهلو هاست. اون هم به شیوهی که خط دوخت روی اونها معلوم نباشه. همچنین زاپاس های دوخت هم ما بین لایه آستری و رویه قرار بگیره. محل دوخت آستری و رویه ها را در بالاتنه جلو و پشت که همان زیر بغله
روی هم منطبق میکنیم. خط پهلوی رویه جلو و پشت رو هم سنجاق میزنیم. خط پهلوی آستری جلو و پشت رو هم سنجاق میزنیم. سپس این خطوط رو دوخت میزنیم که میشه خط پهلوهای جلو و پشت. حالا از زیر بغل حلقه های آستین آستری را برمیگردانیم تا زاپاس های دوخت ما بین آستری و لایه قرار بگیره. زاپاس های دوخت خط پهلو را روی هم منطبق میکنیم. سنجاق میزنیم. میتونیم یه دوخت دقیق و تمیز روی اون بگیریم. به این ترتیب کل بالاتنه و آستری آماده میشه بدون اینکه خط دوخت یا زاپاس دوخت روی اون مشخص باشه. پارچه مورد نیاز برای دامن نیم کلوش. ابتدا دور کمر رو تقسیم بر 3 می‌کنیم. عدد به دست آمده رو به اضافه قد دامن، هر عددی که به دست اومد اینو 2 برابر می‌کنیم. میشه پارچه‌ای که ما لازم داریم برای دامن نیم کلوش و عرض پارچه‌مون باید 150 سانتی متر باشه. برای مثال اگه دور کمر 60 بود، 60 رو تقسیم بر 3 می‌کنیم میشه 20. منهای 1 میشه 19. به اضافه قد دامن مثلا به اضافه 60 یا به اضافه 70. حالا این عددی که به دست اومد رو 2 برابر بکنین. به این مقداری که به دست اومده شما پارچه عرض 150 لازم دارین برای دامن نیم کلوش. این قسمت که شده کمر دامن رو اینجوری به دست آوردم. از این قسمت که پارچه رو دولا کردم، این قسمت هم که دولای باز پارچه است، از این گوشه همون عددی که کمر رو تقسیم بر 3 منهای 1 کردیم رو این قسمت تا اینجا پایین میام. دوباره از این گوشه تا اینجا، از این گوشه تا اینجا، از این گوشه و از این گوشه، کلن یک حالت هلالی اینجا به دست میاد که با صابون خیاطین هلال رو کاملا حالت پرگاری رسم میکنیم. این قسمت قیچی میشه و اینجا دورریز میشه. حالا برای قد دامن، قبل از اینکه این قسمت رو برش بزنین بهتر قد دامن رو هم اندازه بزنین. دوباره از این گوشه تا قدی که مورد نیازه و همچنین در نقاط مختلف به طور منظم این قسمت رو همینطوری جدا میکنین. حداقل مثلا 8 تا 10 بار شما این کار رو انجام بدین. از این نقطه تا اینجا قد دامن، از این نقطه تا اینجا قد دامن و به همین ترتیب تا در پای دامن هم یک حالت هلالی به دست میاد، حالت پرگاری. بعد اینم که به طور منظم خطش رو رسم کردین، اینو قیچی میکنین، این دوریز میشه، این شد کمر دامن. در پای دامن هم همچنین این قسمت رو که قیچی بکنین این قسمت هم دوریز میشه و به این ترتیب دامن نیم کلوش به دست میاد. موقعی که اینو تا میزنین روی هم در تمام قسمت ها ببینین اینها اندازه هاشون اندازه همه، یعنی کم و زیادی اصلا نباید داشته باشه که دامن کوتاه و بلند نشه. موقع دوخت هم میایم این خطی که اینجا دولای باز بود دوخت میزنیم، حدود 20 سانتی متر اینو باز میذاریم که اینجا زیب دوخته میشه. قبل از اینکه زیب رو بدوزم وسط قسمت جلو رو به دست میارم روی بالاتنه، وسط کمر دامن رو هم به دست میارم، اینم یه سنجاق میزنم. حالا این دوتا رو بر روی هم منطبق میکنم و باید طوری کار رو انجام بدم که خط وسط
پشت دامن و خط وسط پشت بالاتنه روی هم دقیقاً در یک راستا باشن. اینم سنجاق میزنم. ما بین این دو فاصله را هم سعی میکنم دقیق به دست بیارم. برای طرف بعدی هم همین کار را انجام میدم. حالا اینو میدوزم. چون بالاتنه این لباس اندامیه و میخوام که زیب رو از پشت حلقه گردن تا بین باسن کوچک و بزرگ ادامه بدم، به همین دلیل ابتدا کمر بالاتنه و کمر دامن رو به هم دوخت میزنم و بعد زیب رو میدوزم. برای دوخت زیب هم باید از زیب نیم متری مخفی و پایه تک شاخه دوخت زیب استفاده بکنیم. ابتدا یک طرف زیب رو میدوزیم، سپس پایه زیب رو عوض میکنیم، طرف بعدی را هم طوری دوخت میزنیم که خط دوخت کامل روی لبه زیب قرار بگیره تا موقع پوشیدن زیب روی لباس معلوم نباشه. بعد از دوخت کامل زیب خط وسط پشت دامن باید دوخته بشه. اگه از همون پایه تک شاخه دوخت زیب استفاده بکنیم میتونیم حدود 1 تا 2 سانتی متر از لبه زیب به بالای دوخت را هم مماس بکنیم تا کاملا ته زیب ما بین دوخت خط وسط پشت لباس قرار بگیره، تا هم حالت مخفی تری داشته باشه و هم دوخت تمیزتر باشه. کار بعدی دوخت آستری روی زیبه که با دقت آستری خط وسط پشت رو روی خط دوخت زیب برمیگردانیم و اونو دوخت میزنیم. در نهایت لبه پایینی دامن را تو میذاریم و دوخت لباس رو کامل میکنیم.